سلام، من اومدم با ادامه آموزش سری قبل در مورد شلوار. ما الگو کشی شلوار رو گفتیم، یه سری نکات هم گفتیم. حالا میخوایم توی این قسمت برش شلوار رو انجام بدیم و نکات مربوط به برش رو بهتون میگیم. حالا توی قسمت‌های بعدی هم دوختش و زیپ شلوار رو انجام میدیم و کلا یه شلوار رو کامل میکنیم. ژینوس هستم. به سری آموزش‌های 0 تا 100 خیاطی به روش مدرن من خوش اومدین. لطفا ویدیو رو تا انتها ببینین، نکات مهمی در مورد برش گفته میشه. اگر ویدیو رو دوست داشتین و براتون مفید بود لایک کنین و به ما انرژی بدین. بریم که این آموزش رو با هم ببینیم. خب ما الگوها رو تهیه کردیم، پارچه هم آماده است، میخوایم برش بزنیم. اگر تا حالا برش نزدین و زیاد آشنایی ندارین، اون ویدیو قبل از برش پارچه رو من لینکش رو این بالا بذارم، اون رو ببینید، بعد اقدام به برش پارچه بکنید. برای شلوارم حالا فرقی نمیکنه، برای همه موارد بهتره که شما پارچه‌تون اگر که خریدین بذارینش یه مقدار داخل آب، حالا مثلا 10 دقیقه یه رو داخل آب باشه، بهتره یه مقدار نمک هم بپاشین. بعد این آب رفتی اگر داره آب رفتش بره، بعدن پارچه حتما اتو کرده باشه. اتو هم میخوایم بزنین، اتو رو روی پارچه محکم نکشین، بیشتر به حالت گذاشتن و برداشتن که پارچه‌تون تغییر شکل نده. این کارا رو انجام بدیم، بعد بیایم شروع کنیم به آماده کردن برای برش. الگو هم همینطور، الگوتون چک شده باشه. بعد از اینکه کشیدین حتما فاصله بین پنسا رو اندازه بگیریم، با دور کمر مطابق کنین. الان کمر جلو و پشت وقتی اندازه بزنیم باید به اندازه 1/2 دور کمر باشه. این رو اندازه بزنین. دور رون رو همینطور تو پست قبلی که گفتم آموزشش رو اگر کم یا زیاده که خیلی وقتا اضافه داره اون مقدارش رو کم کنین. بعد بیاین آماده کنین برای برش زدن. یک چیز دیگه هم که حتما باید چک کنین که خطای پهلو رو روی هم بذارین. ببینید کامل وقتی خطای پهلو رو روی هم میذارید تا خط زانو این دقیقاً به یک اندازه باشن. اگر کم یا زیاد بود باید اصلاح کنید. دقیقاً وقتی که این خط پهلو میچرخه یک اندازه باشه. یکی هم خط درز داخل پا. درز داخل پا هم همینطور. این دوتا رو دقیقاً از خط زانو تا این زیر پا روی هم دیگه میذاریم، دقیقاً به یک اندازه باشه. اگر نبود اصلاح میکنید. بعداً پارچه رو بعد الگو رو روی پارچه میذاریم که مشکلی بعداً برای دوختتون پیش نیاد. یه نکته دیگه ای هم که میخوام بگم، اندازه نقابیه که ما میذاریم برای جای زیر. اگر که ما پارچه کم داشته باشیم یا اصلا دوست داشته باشیم که مثل شلوارای مردونه‌ای که قاپک جدا میذارن اینو بذاریم و اون قسمت زیرش رو جدا بذاریم. ولی اگر که میخوایم قسمت زیر جدا نباشه، باید یعنی قاپک سر خود باشه، این نقاب سر خودش باشه، باید 7 سانت ما اینجا جایی بذاریم. 7 سانت به بلندی 18 سانت که برای زیپه. اگر فاقتون خیلی کوتاه بود میتونید این بلندی رو 15 سانت بگیریم. فاقتون کوتاه‌تر بود ولی معمولا 18 سانت میگیرن برای شلوارای معمولی. بلندی 18 سانت. طولش هم اگر که شما خواستین میتونه قاپک سر خود باشه، میشه 7 سانت. ولی اگر که خواستین جدا باز یه تیکه بدین 3.5 سانت. 3.5 سانت میذاریم به طول 18 سانت. گفتم اگر فاقم کوتاه بود این بلندیشو 14-15 سانت بگیریم برای شلوار که این اندازه بلندی سیب. خب حالا میخوایم اینو بذاریم روی پارچه. حالا میخوایم الگوها رو بندازیم روی پارچه. برای انداختن الگو چیزی که خیلی مهمه برای الگوی شلوار اینه که حتما این خط اتو با اون خطای کنار توی راستا باشن. یعنی راستگیری توی شلوار خیلی مهمه. اگر شما درست انجام ندین بعدن شلوار توی پا میپیچه و دیگه هیچ کاری هم نمیشه انجام داد. این خط اتوی جلو و خط اتوی پشت، حالا یا با این دلای پارچه شما میزوم میکنین یا با خط ترکی. یعنی الان اینجا تا خط ترکی تا دلای پارچه به این سمت یا به اون سمت باید از بالا تا پایین به یک اندازه باشه. الان اینجا رو اندازه میگیریم. ببینید الان اینجا اگر حالا 20 سانت ما میذاریم، اینجا رو من 20 میذارم،
اینجا الان 19 من میذارم، 19 میذارم. تا پایین باید 19 باشه، یعنی این وسط هم 19 باشه، پایین هم 19 باشه. یکی رو سنجاق میزنم، حالا به اندازه 1 سانت برای بالا جای دوخت میذارم، اینو سنجاق میزنم تا قسمت های پایینم دوباره چک کنم. اگر مساوی نبود کج میکنم. ببینیم مثلا بعضی هم فکر میکنن این باید اینطوری، اینجا هم درزشو کم بزنید، یعنی یک کم اینو بپیچین پارچتون کلی مشکل پیدا میکنه. حتما باید این در یک راستا باشه. الان بالا 19 بود، اینجا هم باید 19 باشه. ببینیم من اینو دقیقا روی 19 قرار میدم، باز یه سنجاق میزنم و قسمت پایینم به همین حالت. اینم توی یه راستا، اینم باید 19 باشه که اینجا خودش 19. خب اینو قرار میدیم. حالا قسمت های دیگه هم صاف میکنیم. برای الگوی پشتم معمولا برای شلوار، برای اینکه پارچه کمتری تو پارچه صرفه جویی بشه، یکی رو از این ور میندازن یکی از اون ور. البته مال موقعیه که پارچه سایه نندازه. اگر پارچه‌ای باشه که مثل مخمل یا اصلا بعضی از این ساتن یا حریر ممکنه سایه بندازه، یا اگر گلاشون همه به یه سمت باشن دیگه نمیشه که برعکس انداخت. ولی الان تو روی پارچه‌های ساده معمولا یکی رو از این ور میذارن یکی رو از اون ور که پارچه کمتری استفاده بشه. اینم به همین حالت، یعنی این خط اتو رو تا ترکی پارچه از دو سمت، هر دو سمت دقیقاً میزون میکنین، بعد سنجاق میزنین. خب یه نکته دیگه هم این که اگر شما این پارچه رو الگو رو گذاشتین روی پارچه و حالا یه مقدار این فرد چاق بود، این اندازه الگو زیاد بود، اینجا ممکنه نرسه. اگر این قسمت نرسید شما میتونید این یه تا بزنین به این حالت، اینو تا بزنین و اینو به این قسمت اینجا رو برش بدین. بعداً به این قسمت یه پارچه بدوزین، از این خورده پارچه ها یه تیکه پارچه درارین به این بدوزین، دوباره الگو رو بذارین روش و برش بزن. این مثل یک مرغک به زیر شلوار میفته و دیگه پارچه‌تون چون اونطوری باز یه نصف پارچه دیگه باید بریم بالا، یعنی نیم متر دیگه ممکنه یا بیشتر شما پارچه بخواید که اگر این کم بیاد. اینو میتونین برای صرفه جویی از این استفاده کنین. خب برای جاهای دوختم معمولا برای پایین 3 تا 4 سانت میذارن، جاهای دیگه هم من معمولا برای همشون 1.5 میذارم. بعضیا هستن برای پهلو رو یه مقدار بیشتر میذارن، حالا من کلا معمولا برای همه رو 1.5 میذارم. مخصوصا برای این جای داخل رو اگر شما زیاد بگیرین 1 تا 1.5 مثلا بیشتر نباید بگیرین برای فاخو، چون اگر زیاد باشه اون وقت این هلال نمیپیچه، بعد وامیسته و کیس وامیسته. این مقدارشون همون نهایت 1 تا 1.5 بیشتر نباید باشه. اینم برای اندازه جای دوختایی که برای شلوار لازمه. خب این الگوها رو این رو گذاشتم، همه رو سنجاق زدم با خط اتوشون. خط اتو رو با خطای ترکی میزون کردم، همشون از بالا و پایین به یه اندازم، پشتم همینطور و علامت زدم. حالا میتونیم دور تا دورش هم خط بکشیم. من اینجا خط کشیدم و بیاین مقدار جای دوخت رو که میخوایم بذاریم. من الان پایینم 5 سانت گذاشتم، پهلوها رو 1.5 سانت گذاشتم، ولی برای فاق بهتره که همون 1 سانت در نظر گرفته بشه، به خاطر اینکه اون حالت اوریبی که داره وقت سخت میشه گردوندن این. من پهلوها رو همه رو 1.5 گذاشتم. خب حالا میریم که اینو برش بزنیم. برشم رو زدم، تموم شد. حالا
قبل از اینکه الگوها رو بخوام وردارم تمام علامت‌هایی که باید بزنم و میزنم. برای خط زانو حتما ما اینو خط راهنما در نظر میگیریم، این میشه نقاط موازنمون، حتما این دو طرفش رو علامت میذاریم. حالا شما میتونید با صابون بزنین، من کلا با نوک قیچی میزنم، یعنی یه چرت کوچیک میزنم، چرت به اندازه‌ای که مثلا به برشی که کمتر از نیم سانته با نوک قیچی هم میزنم، میگن چرت. من دو طرف اینو یه چرت میزنم که این علامت راهنما باشه، گم نکنم. بالا و پایینم که خط اتوه همینطور یه چرت کوچیک میزنم. حالا اینا رو دقیقاً شما خطوط اتو رو میتونین با یه کوکشل کوک بزنین، علامت بزنین، این رو خط بندازین. این خطا رو حتما مشخص کنین و بعد بردارین الگو رو. همینجور جاهای پنس و من جای پنس هم معمولا 2 تا چرت میزنم، اینجا هم یه علامت میزنم. حالا شما میتونین اینا رو رولت کنین یا کوکشل کنین، هر طور که راحت ترین. اینا رو علامت بزنین که روی پارچه بمونه. علامت گذاری رو پارچه رو من گفته بودم، حالا لینکش هم میذارم. میتونین از طریق اون این علامت ها رو منتقل کنین روی پارچه و بعد الگو رو بردارین. و اینم میتونین مشخص کنین. الان اینم من اینجا مشخص میکنم که از اینجا به بعد این برای نقاب زیپه. جای زیپ یعنی این حدود کمر مشخص میشه و این جای خط اتو هم میتونین حالا با روش علامت گذاری یک علامت بندازین. خب برش شلوار رو انجام دادیم. توی قسمت‌های بعد مراحل دوخت و همچنین زیپ شلوار رو انجام میدیم. ممنون از همراهیتون.